بسم الله الرحمن الرحیم. سلام محصلین عزیز، ارجمند محمدتان صحتمند و عافیت باشین. یک بار دیگر با مضمون لینکس پانتون سلام 15 کامپیوتر ساینس خوش آمدین. در لکچر امروز موضوع ما شما کاماند تایپس است. تایپ آف کاماند است. ما شما کدام تایپ کاماند را داریم او را میخوانیم. در درس گذشته ما شما درباره پات وریبل صحبت کردیم، چه قسم پات و موضوعات کاور کردیم. امروز ما شما تایپ آف کاماند میخوانیم. خود کاماند ما شما بحث کردیم که چی است و امروز کاماند تایپس میخوانیم که چی هستن. بازم میگم اگر درس گذشته مشکل دارین، در درس کدام نظر پیشنهاد دارین، میتونین امرای ما از طریق گروپ واتساپ و SMS میتونین شریک بسازین. یک رای که شما میتونین درباره کاماند زیادتر بفهمین وی است که این کاماند از کجا آمده، این کاماند از کجا شده. پس همیست که شما میتونین بهتر کاماند ریوز بکنین، بهتر بدانین و بهتر راجع به ازی بحث بکنین. این است که شما خود کاماند تایپ ببینین که کاماند از کدام تایپ است، از کدام قسم است. باز به خاطر از این شما تایپ کاماند تعیین بکنین. ما یک چیز داریم، یک پروسه داریم به نام تایپ کاماند است که ما شما عملا اینجا میبینیم. ببینین که تا چه حد امرای ما کمک میکنه به خود اوبونتوی خود. ما داخل میشم و سیلای میرم و در اینجا هم در خود سیلای ما شما میبینیم که کاماند تایپ امرای ما شما چی کار میکنه. پس همیشه است که شما زمانی که از کاماند تایپ استفاده میکنین این با شما کمک میکنه که چگونه بتانین و چه قسم خوبتر میاد که شما تایپ کاماند بفهمین. زمانی که تایپ کاماند میفهمین او را کاماند شما از هر لحاظ میتونین که بر از او ارگومنت هم اضافه بکنین، بر از او اپشن هم اضافه بکنین و کاماند شما بهتر و خوبتر بتانین. پس همیست که ما میگیم زمانی که شما از تایپ کاماند استفاده میکنین این امرای ما شما خیلی کمک میکنه. مثلا ما شما با ترمینال خود لاگین میشیم یا با شیل خود لاگین میشیم. در اینجا ما از تایپ کاماند استفاده میکنیم. میبینیم مثال ما میگم ls یک کاماند است. ما میگم که ls space type میبخشین type ls. ببینید زمانی که شما تایپ پلاس کاماند به این معنی که ای به شما کاماند تشریح میکنه، درباره کاماند میگه که کاماند چی مشکل داره یا کاماند چی هسته. دیگه ما شما میگیم type ls. ببینید ls is alias to ls color equal to میگه ls به خاطر لیست کردن است، الایس کردن است که ما شما لیست میکنه. ما مثال میگم تایپ کاماند بر شما نشان میدم. مثال ما کاماند دیگه میگم که cd، ما میگم که تایپ خود cd چی هست. زمانی که میگه cd is a shell built-in، این تایپ میگه خود شیلد با شیلد میاد، ساختار شیلد است. پس این به شما تایپ کاماند میگه که این کاماند چی هست. این کاماند است، این ارگومنت است، این الایس است، این چی هست. پس شما میتونین به این اساس این تایپ کاماند بفهمین که کاماند از کدام نوع است. پس این امرای شما کمک میکنه که چگونه شما بتانین تایپ کاماند مشخص بکنین. پس اینجا ما مختلف سورس آف کاماند داریم. در داخل شیل ما شمال خود کاماند تایپس میخوانیم. دیدیم که تایپ کاماند چگونه تایپ یک کاماند نشان میده. حالا ما شما خود در داخل کاماند ما شما در شیل زمانی کار میکنیم چند نوع کاماند ما شما به سر میخوریم. internal commands، external commands، aliases and functions. alias ما شما دیدیم aliases بود و internal external functions تمام از یار ما شما میخوانیم. ما شما تایپ آلیجا گفتیم که در تایپ کاماند زمان که شما میخواین خود یعنی یک تایپ یک کاماند معلوم میکنیم. مثال ما تایپ cd را فعل عمل خود ما دیدیم، نوشته کرد که cd is a shell built-in. shell built-in کاماند به این معنی که این کاماند خود internal کاماند است. زمانی که ما شما در تایپ آف کاماند اینترنال اکسترنال مختلف کاماند، اول تایپش که است اینترنال کاماند است. پس زمانی که ما شما عملا دیدیم اینترنال کاماندها هستند که مربوط به خود شیل هستند. یعنی خود زمانی که این شیل ساخته میشه از دوجا امرای زی میایه و امرای شیل خودش ساخته شده آمده.
یک خوب مثالش که ما شما عملا کار کردیم او cd بود، چنج دایرکتری کاماند که هست و ما شما گفت که cd is shell built in. زمانی که یک یوزر تو cd کاماند چیز میکنه بس شیل آماده ازی میشه که اکزیکیوت بکنه. این پیش از پیش وقت اینترپریت شده، نیاز به چیز اضافه نداره، در داخل اینترنل امرای خود شیل آمده. اینترنل کاماند استفادهش همیست که خود داخل کمپانی میاد از خود شیل میاد و نیاز به اینترپریشن نیست، نیاز به اضافه پروگرام ها نیست که او را استارت بکنه، پس اتوماتیکلی او چی میشه؟ لود میشه. زمانی که شما تایپی را تعیین میکنین پس بعد از او با اساس همون پیش میره. ببینید ما با ما شما گفت شیل از cd از شیل بیلت این، یعنی cd امرای شیل بیلت این میاد. زمانی که ما شما cd میگیم نیاز به چیز دیگه نداریم که ران بکنیم، مستقیما ما شما میتونیم از این استفاده بکنیم. پس این کماندای بیلت این است، اینترنل کماند است، از خود به خود میاد، نیاز به کدام اینترپریشن، ترجمه یا یک چیز دیگه نیاز نداره. دیگه ما شما اکسترنال کماند داریم. اکسترنال کماند یا کماندای بیرونی هستند، در داخل فایل ها ذخیره شده است و توسط شیل و سرچ میشن. یعنی او خودش از کمپانی نمیاد، بخاطر اما اضافه زمانی که ما شما کماند می چیز میکنیم او اکسترنال باشه و در فایل ها ذخیره است، ما زمانی که ما او را از او استفاده میکنیم او را خود شیل او را سرچ میکنه، او را سرچ میکنه، توسط پات او را پیدا میکنه، لیست میکنه و بعد از او به ما شما او را اکزیکیوت میکنه. پس این کماند اکسترنال اینترنل فرقشان میشد که ls و سرچ میشه، دایرکتریش پیدا میکنه، در پات وریبل میبینه و فایلی که ما شما میخوایم او را پیدا اکزیکیوت میکنه. اما اینترنل کماند خودش در داخل از خود بیلتن است، از خود کمپانی میآید، نیاز به کدام تشریح و کدام کار دیگه ضرورت نیست، اتوماتیکلی بدون کدام اینترپریشن، بدون کدام معلومات اضافی او ران میشه. این ما شما میتونیم بعضی دایرکتوری را که مثال فایلایی که نو هستن ما شما میتونیم در پات خود ما لیست بکنیم. ما شما میتونیم که این چیزای خود ما در پات وریبل اضافه بکنیم. پس همیست که اکسترنال کماند امرای ما شما کمک میکنه، یک اضافی کمک میکنه. اینجا ما شما ویچ مثالش میگیم که درباره ویچ به ما ویچ کماند اصلا به ما شما لوکیشن یک کماند نشان میده در پات وریبل. و زمانی که ما شما تایپ یک کماند را تعیین میکنیم با ما شما اینترنل اکسترنل تمام تایپ هایی که ما شما میخوانیم یا ضرور است و ما شما این کماندا ضرور است باید بخوانیم و پیدا بکنیم. حال فرق اینترنل اکسترنال امی بود که اینترنل در داخل سیستم است، نیاز به کدام چیز دیگه نداره، اما اینترپریشن نداره. اکسترنال همیست که لوکیشنش پیدا میشه از روی پات که در دیروز ما شما برای بالا خواندیم. پس ما شما اکسترنال کماند ما یک ذره ویدیو رو استاپ کرده بودم، فکرم موضوع که قطعات باشه بخش میخوایم نمیفهم که ما کجا بدم. اما باز میگم اکسترنال کماند ها در فایل های ذخیره می باشه، توسط شیل سرچ میشه، اتوماتیکلی والود نمیشه. پس همیست که ما شما میگیم یا فایل هستن که مربوط به پات وریبل هستن، پات وریبل از طریق از او شیل پیدا میکنه و او را لود میکنه و بعد از او را اکزیکیوت میکنه. مثال اگر ما شما بفهمیم که کدام کماند در کجا اویلیبل است، در کجا موقعیت داره، ما شما از ویچ میتونیم تعیین بکنیم که کدام فایل در کجا است. مثال اگر ما شما لاک شده، مثال اگر ما شما بخوایم درباره بفهمیم که کماند یک کماند مثال ما شما میخوایم برای از این ترک کنیم که از کجا شد. مثال من میگم که ویچ، شما میتونید ویچ سپلینگش غلط نکنین، ویچ ls اشتباه شد، ویچ ls. ببینین ای با ما شما دایرکتری لیست میکنه که در دایرکتری سلش یوزر، در دایرکتری سلش بین در اوجا کماند به نام ls هست. مثال ما شما دیگه میتونیم اسی چیز پیدا بکنیم. ببینین ای اینترنل کماند زمان که ما شما ویچ انتر میزنیم یا پیش ویچ یک چیز میکنیم، لوکیشن از یا ببینین دایرکتلی اتوماتیکلی بدون کدام ریپلای به این معنی که یا اینترنل کماند هستن. اما زمانی که ما شما اکسترنل کماند را میخوایم این چیز بکنیم و با ما شما ببینین اکسترنل کماند یک زمان که ما شما انتر میکنیم با ما شما لوکیشنش میده که دی اینی پات وریبل در اینی جا موقعیت داره، اینی دایرکتریش است و از اینجا خود شیل یا را لود میکنه و از این استفاده میکنه. دیگه ما شما ویچ خواندیم، شما میتونین که اکسترنل کماند را ببینین تا از طریق تایپ معلوم بکنین که کدام نوع تایپ داره.
زمانی که شما مثال تایپ CL ما شما این انتر بکنیم اتوماتیکلی با ما شما دایرکتری از این لیست میکنه و این معنی که فایل در این دایرکتری قرار داره و در اینجا قابل پدید است، در اینجا پیدا میشه و در اینجا میتونه از استفاده بکنیم. پس این اکسترنال کمان بود. سوم ما شما الیاسس میخوانیم. الیاسس چی هست؟ الیاس میتونه یک نقشه کلان کمان باشه که او را ما شما به یک کی شارتر تبدیل بکنیم. از زمانی که شما دفعه اول در داخل شیل ما الیاس میبینیم اکزیکیوت میشه یا خیلی یک فاصله دراز را میگیره و پروسس از این اینترپریتینگ از این یک طولتر میشه، درازتر میشه. پس همیست که ما شما زمانی که الیاس میبینیم یا فایده دیگه داره به سیستم، یعنی این امرای ما شما همکاری زیاد میکنه، اما فرقش با خود اینترنال اکسترنال کماندی است که این یک چیز اضافی است. این امرای ما شما کمک دی میکنه که در راجع به کمان نقشی عمومیش بفهمیم. مثال ما شما ls داریم در داخل سیستم ls داریم، ls بین شارتلی، اما زمانی که ما میگیم ls-l لانگ و این معنی با ما شما تمام معلومات شنه امو کماند است، امو چیز است، اما ما شما تمام دیتایلز شمیگه. پس امیر ما شما چی میگیم؟ اینی مربوط به الیاسس میشه، دیتایلز اضافی میگه که شما میتونید که مختلف لیست داشته باشین توسط لیست داشال المانا لانگ است و این معنی که دیتایل با ما لانگ لیست کو در اثرش نشان بده. پس توسط ازش ما شما میتونیم که مشخص شیل خدا توسط الیاسس به شکل واضح‌تر و خوبتر دیسپلی. ما شما توسط الیاس کمان میتونیم مشخص بکنیم که شیل فعلی در کدام الیاس سیت قرار داره. مثال اگر ما شما کماند الیاس در اینجا انتر بکنیم میبینیم این تمام معلومات درباره شیل فعلی میده که ما فعلا این شیل به خاطر کدام نوع دیتایلز هست. اگر ما شما ببینیم که الیاس L مساوی میشه الیاس CF، الیاس LA مساوی میشه الیاس -A، یعنی این کماندایی است که کماندای فعلا در این شیل است، اما الیاس از یا بینی مشابه میشه. الیاس L میشه الیاس CF، الیاس LA میشه LS-A. بینی قسم الیاس از ما شما میتونیم که درازتر و مکمل کماندش بفهمیم. پس الیاس فقط به ما شما دیتایل اضافی میده، با ما شما دیتایل اضافی میده، معلومات اضافی میده راجع به کماند. ما شما میتونیم که اضافه تر بفهمیم درباره رنگش، درباره معلومات اضافیش، درباره کنترل پالیسیاش، در تمام چیزا ما شما میتونیم راجع به الیاسس بدانیم و از او استفاده بکنیم. مثال ما شما امو الیاس کماند اینجا رن بکنیم، ببینید با ما شما الیاس L مساوی میشه الیاس -CF، الیاس LA مساوی میشه LS-A مساوی با LA میشه. با این قسم الیاس هر کدام از زیر ما شما میتونیم با دیتایل بفهمیم. این موضوعات فعلا برای شما یک ذره خسته تر میشه، اما زمانی که شما عملا روی کار میرین در خود لینکس کار شروع میکنین و او را یک مسئولیت تان میشه، او را باید شما در لینکس کار بکنین. بازی ها خیلی زیاد امرای شما کمک میکنه و خیلی ایزی چیزی است، این امرای شما کمک اضافه تر میکنه در بخش. پس اینی الیاس است که ما شما باز دیتایلز توجه عملا در روی کماند لاین میخوانیم. دیگه ما شما فانکشنز داریم. ما شما میتونیم که فانکشن وظیفه‌ش هم است که تو میتونی از کماندای موجوده یک کماند نو بسازی، یا یک کماند پیش از پیش موجود است تو رو میخوای اورراید بکنی، یک کماند دیگه ریپلیس بکنی دی. پس امی فانکشن امی وظیفه‌اش است که ما شما بخوایم یک کماند موجوده را اورراید بکنیم یا هم یک کماند نو بسازیم بر اساس کماند موجوده. این یک کمک الیاس فانکشن یک کمک اضافی است که امرای ما شما میکنه که ما شما بتونیم کماند اضافه تر بسازیم، ما شما دیتایل اضافه تر بسازیم. و اینی زمانی که ما شما اول دفعه شیل استارت میکنیم، این تمام فانکشن ها و الیاس که ما شما در مموری وجود داره یا در خود سیستم وجود داره و لود میشه و دیسپلی میشه، از اونجا لود میشه و ما شما دیسپلی میشه ریزالتش که ما شما عملا از او استفاده کرده میتونیم. دیگه ما شما کوتیشن داریم.
کوتیشن در تمام لینکس استفاده میشه و زیادتر پروگرام لنگویج هم از استفاده میکنه. کوتیشن اصلا چی هست؟ کوتینگ زمانی که شما بخواین یک بخش کد را، یک بخش جمله را، یک در بخش مثال شما یک تکست نوشته میکنین و میخواین بخشی که وا باید ایگنور شوه، وا باید ترنسلیت نشه، وا باید مثال خود اینترپریتر او را اینترپریت نکنه، ما شما او را کوت میگیریم که در خود بحث مثال ما شما او را میگیم که باید دیگه کد ران شوه اما ای اسکیپ شوه. ما شما میخوایم در خود در پروگرام لنگویج ما شما میگیم که بعضی کدا را ما شما نمیخوایم که ران شوه، به شکل کمک ما شما او را استفاده میکنیم. مثال اگر ما شما در نوتپد ما شما فرض بکنیم کد جاوا است، ما شما زمانی که این نوشته میکنیم مثال public static void فرض بکنیم کد جاوا است، ما اینجا قبل از این در جاوا میتونستیم که ایگنور یک مثال برش بگیم تا کد واضح تر شد، برش میگیم که مین متد ایرک زمانی که ما شما در جاوا هشت میدادیم به این معنا که این رن نشه فقط به خاطر کمک است. ایرا کوتینگ میگه در خود ما شما زمانی که در لینکس صحبت میکنیم به همین قسم شما میتونین در پروگرامینگ هم از استفاده کنید. کوتینگ امیره میگه که خود پروگرام او را به شکل خاطر کمک نوشته میکنه و کامپایلر از او ترنسلیت نکنه، یعنی این کمان نیست، یک معلومات اضافی است. ما شما سه نوع کورس داریم: دابل کورس، سینگل کورس، بلاک کورس. دابل کورس ما شما اینجا شکلش میبینیم دابل کورس است، سینگل کورس یک سینگل کورس است و بک کورس یعنی شکلی که شما میبینین به این شکل است یا هم بک سلش است. هر کد از خود مفهوم داره، به این معنی دابل کورس با زیاد استفاده میشه، سینگل کورس با یک لاین و با یک کورس نوشته میشه و بک کد هم از یک به بیشتر. مولتی ما شما در جاوا مثال سینگل لاین کامنتس، مولتی لاین کامنتس و یک چیز دیگه هم بود، اما کامنتس هم شما در اینجا کوتینگ میگیم. دابل کورس هم شما عملا میبینیم زمانی که شما بخواین که بازم کورس تعریف کرده شیل یک چیز را ترنسلیت نکنه، مثال از او اسکیپ بکنه، ما شما سپیشل کاراکتر است او را ما میخوایم که از او اسکیپ شوه پس ما شما از خود کورس استفاده میکنیم. پس مثال شما میگیم ببینین ایکو با ما ایکو کو پرینت کو در بین قوس گرفتیم اینی چیزا را. اگر شما ایرا در بین این کورس نگیرین و این مانا ایر رن میکنه، این عملا از استفاده میشه، عملا پسیز که این مفهوم نداره و زمان که ما شما در لینکس ایرا یه چیز میکنیم از این اسکیپ میکنیم به این مانا که ایران نمیشه و لینکس کاماند لاین مصروف نمیشه و به شکل کمک همراه ما شما میباشه. مثال ما میگم که ایکو دیسپلی کو، اما اینی دو کوتیشن ما میگم که احمد. ببینین هیچ با ما شما مشکل وجود نداره، اینجا هر چی نوشته بکنی با ما تو هیچ نوع مشکل ایجاد نمیکنه، به خاطر که زمانی که ما شما از استفاده میکنیم به این معنی یک کمک اضافی است برای ما شما میکنه. پس این دابل کورس، سینگل کورس، مولتی کورس تمام وظیفه‌اش هم است که با ما شما یک همکاری اضافگی در بخش اسکیپ کردن کد استفاده میکنیم. ما شما زمانی که باز در خود نتورک کار میکنیم ما شما با کورس روبرو میشیم، عملا میبینیم که کورس چگونه کار میکنه، چگونه ما شما یک چیز را کد بگیریم که رن نشه از او استفاده نشه. سینگل کورس هم هموز که به خاطر سپیشل کاراکترها گلابس و ریبالز که ما سبستیشن و دیگه که ما شما نمیخوایم را رن بکنیم دیسکاس بالاش بکنیم از او ما شما در سینگل کورس را اسکیپ میکنیم که یک کد است از او استفاده میشه و از او ما شما میتونیم که در یک لاین بخوایم از او استفاده بکنیم ما سینگل کورس. اگر ما شما بخوایم دو لاین استفاده بکنیم ما شما مولتی کد. پس ما شما عملا سینگل کد، مولتی کد، بلاک کد عملا ما شما در نتورک کانفیگریشن میخوانیم چگونه کورس اسکیپ میشه و چگونه دو تا سه تا کاماند ما شما دیسپلی بکنیم یا
3 تا چیز بکنیم. پس همیست من زیاد کوشش نمی کنم. یکی امروز همین لکچر من خودم 4 5 7 دفعه ویدیو رو استاپ کردیم، یک ذره قطعات شد، معذرت خاطر از می خواهیم. بازم اگر جایی مشکل دارین میتونید همراه ما شریک بسازین. در این لکچرهای تئوری است، عملی قطر مثال اینید به شکل یک ذره خسته کن است. یکی ارزش به شما تا هنوز معلوم نیست که زمان که باش عملا میریم فعلا یک معرفی سنتکس است. انشالله خیلی جالب میشه و خیلی برای شما یعنی خوبتر تمام میشه انشالله. تا لکچر بعدی به خداوند یکتا میسپارم. مشکلاتتان همراه ما شریک کرده میتونین، در هر نوع مشکلی که دارین در واتساپ و در SMS شریک کرده میتونین. تا درس بعدی خداوند نگهدارتان.